درود بر بچه‌های روزگار. من امیرحسین هستم. من متین. امروز اومدیم دوباره با سعی کن نخندی یا ترای نات تو لف پارت 3. خب دوباره مجازاتمون مجازات تکراریه. استقبال خوب ویژه‌ای شده بود ولی یه تفاوت خیلی کوچیک داره و اونم اینه که انفیه را قراره وقتی که هر کی بخنده اندازه یه بندنگوش کوچولو بکنه داخل دماغش. اینطوری بازی هم حساس‌تر میشه و هم سخت‌تر. این ماده نه روانگردانه نه ماده شیمیاییه. این ماده کاملا گیاهیه و فقط برای تخلیه جرمگیری دماغ استفاده میشه. امیدوارم که یوتیوب با این مشکل نداشته باشه. خیلی خوب بدون فوتو وقت بخندیم دیگه بالاخره. اصلا بخندیم. Would you rather take me or a 2023 G-Wagon, but first take a good look? I'm gonna have to take that G-Wagon. Why? It's an easy choice. Okay, would you rather take me or a Honda Civic? I feel like I still gotta take that Honda Civic. Why? By the looks of it, it definitely has lower miles than you. I mean, the looks of it. You. چه مشکلی؟ هر موقع اعصابم کیری میشه تا 5 میشمرم. بعضی موقع تا 5 میشمرم کیری‌تر میشه. ببینید دست به خواهی خدا. آره. آی خیلی خوبه. چجوری اینا به ذهنش میرسه؟ خیلی خوبه یا ایسان یا کن منو. من میخوام تا 50 بشورم که اعصابم کیری‌تر نشه. هر وقت اعصابم کیری‌تر چی اینا به ذهنت میرسه؟ خداییش آیسا عالی هستی. بریم برای اولین کن. ادامه میدیم تا حدسمون میگیره یا نه؟ آره باید ادامه میدیم تا حدسمون میگیره. Now, bring out the off. Next. You're saying, were there any dogs? اینجوری باید زن بگیرید برای پسرادون. It's my turn. من اینطوری میخوام. نه خنده دیگه چه؟ من جمله خنده دار گفتم. من جمله بابا باشه جمله خنده دار گفتم. بیا نه اگر خنده دار نه دیگه بودم قبل از آره من دارم چیزی مزخرفیه خیلی بده. وای های ننه من بهتره که یه لحظه برم به دستمال برش. You're saying too. No. خداش این قشنگ بود. این هم قشنگه. وای ما به 8 وای چرا؟ همه چی تموم بود. So? یه لحظه دوستان یه لحظه. اول کار عکسش کرده. So this is actually the donkey penis. And when they call it dudul tala means your penis is with tala, means with gold. نه داره واقعا چیزی خراب کنه. Better, and now she has the gold medal to raise, the one she was so close to getting in the 105. مورد وزارت کشور جمهوری اسلامی برگزار شود. چه اتفاقی کرد؟ مدنی خانواده‌های دادخواهان
Right, so we're gonna start from the Western Hemisphere. Natural into English. computers and stuff, man. Now, what you want to do is imagine Dr. Phil. Everybody's assuming I'm here looking for trouble. Everybody's talking about how angry we are. What are you looking at? They assume that we all have this very posh accent. Think of Jason Statham. Once you do that, everything's alright. Of course, a lot of people are assuming that people from England are also people from Ireland. It is very expressive and romantic. We have the most beautiful names. I'm Schweinsteiger, the best boyfriend in the world, Nutella. When you love somebody, tell them this. I love you from the bottom of my heart. We are very funny people. It's like a magnet. Even the mobile can't handle me. When you want to make marriage, take the Syrian. We could go outside of Istanbul. Iranian, very nice. Everybody know that. Until 100 years old eating paratha. Beautiful mountains and beautiful nature and always raining. Go north of India. Beautiful nature, yeah. If you want to have a lot of great experience, you have to go to Hong Kong. I am not very comfortable about all this stuff. But the cold make us have to smile. مادر دوست داری ازدواج کنی؟ نه بابا من کی ازدواج کنه؟ من سراغ دارم. پول داره؟ اوه آره خیلی پول داره. پولش بده به ما. طرفی گفت من نمیخوام ازدواج کنم همچی کشه خوبه اشکش در اومده دنده خدا خیلی بدیه زنش بشین بهتون میده دیگه. زنش بشی بهتون پول میده دیگه. چیزی هم احتمالا میخواه خونه میده، پول میده، ماشین میده. میخواین؟ اگه پولدار بشه زنش که نموشه مفید میشه. واسه اخ به تو دارم میخندن. خوبه نه اصلا نخندیدن دیگه یه چیزا نداریم بچی. دوست دخترش میشین؟ دفعه آخر دوست دخترشم بچی چی آخه زنش بر بشی کی بابرده بابا تو سخت ماشی به تو 5 میده من 2 میده از من پول میگیری به اینا میدی خسته شدم مامان تو کنار زنموشا نشستی کی وقت کردی اینا رو بیاری ماست چه خبره تکان نداشتی بهت زنمون بدتره با یه ساعت دیگه گوندیشی من شام کنم من گسنمه من شام تخمه مرغ میخورم مرغ کفته بخور من خودم خورنه آبرو منه بهتر پارسا بلند شو آزوشو بریم خونه. کجا؟ خونه چه چی بشه؟ پارسا بلند شو چی نداشته مامانش نه یا چه پارسا بلند شو نه خوابی کردی Hi sweetie, I love you. Oh no. Oh no. Oh no. Help me. Oh no. Spider. Oh no. Let's go. چی آیه که I love you. بسی بازی چی آیه به جهنم خوش اومدی پسر جون. خدا رو شکر بالاخره اومد. اسم خدا رو اینجا نیا. خب ابلیس شکر. خب دوست داری چه جوری مجازات چی؟ هر جوری دوست داری. پس اول آتیشت میزنم. همین. بعدم تیکت میکنم. خب بعدم تبدیلت میکنم به سگ دوست دارم. نظرت چیه همینو بکنم تو کون؟ مشکل نیستی فقط چرا خیسی؟ پس تو از چیزی نمیترسی؟ هیچ. اوکی بچه‌ها دوباره برش گردونین ایران. گیرم تو کسر داره. همشو
آرمان باش منو ببر پیش دوستم. پاشو برو بابا. پاشو من گواهینامه ندارم، منو ببر. آرمان کجا میری؟ چه هانیه؟ آقا ماده بود از که عوضی نکردم بیداخت واقعا حقه سی کیه نگاه کنی یکی بکنم چی دمه یه ذره هم استفاده کرد نمیدونی چطوری عدسمون گرفته. وای آخی جون بده بزنی. برای همین ازدواج نمی کنی؟ زوده. چی؟ 34 سال و 10 ماه. این که قانع کننده نیست برای من. دلیل شما فکر کنید که بیاد که دیگه نمیره. این مدل موها رو واسه من در بیار. فقط امشب دارم میرم عروسی ها. اینو اگه نمیتونی در بیاری الان بگو، نزنی بگی اینجا این به این نمیخوره، اینجا این عکس فرق میکنه، فلان میکنه، بیسار میکنه، نمیتونی مو بزنی. گو میخوری میگی مو میزنن. بیا انگوش دادم گو میخوری مو میزنن. بزن تش بده برو برو های خیلی چیز مزخرفیه. بده میزنی جون بده بزنی. سلام خسته نباشید. خیلی خوش اومدین. در خدمتم بفرمایید. منو کجاه؟ منو بالا زده. میتونم کمکتون کنم؟ نه مهم نیست. یه چی؟ چی ولش کن مهم نیست. یه نه بی خیال ولش کن. بسم الله. خب خب بپرسین اگه سوالی. گفتم مهم نیست دیگه. خب اگه کمکی برمیاد به من بگین. هیچی ولش کن. شب خوش. بله. نمیخوام در موردش صحبت کنم. اینجا کافه است خواهر. نمیخوام در موردش صحبت کنم. جی ان خفه شو. مگه من آدما یعنی یه چیز بهت بگم، خدا از دو نوع موجود ما رو نجات بده، دختر خجالتی یا دختر نفر. دوست پسرتم. مامان کجاست اومد؟ مامان کجاست؟ تو راحت چه گوشه من بازم نگاه کنیم یه سر چی زیاد گم خسته نشون استفاده کنید، کم استفاده کنید. اینا واقعا یه ذره‌ش هم قویه، خیلی قویه. ولی نامصب همه چرکای دماغ میگیره. خیلی خوب چیز. آره خوب چیزیه. فقط این خودش یکی داشت ولی اینا خریدیم گفت دادش به من دیگه. من 20 تومن پولیس داد به من. رفاقت ما 20 تومن ارزش داره. رفاقت ما 20 تومن ارزش داره. تو کامنت ها رفیق با ارزش. دو تا هنده بخیر به چه چیزی واقعا. واقعا نمیدونی چه روزیه؟ روز جهانی سینگلا. بابا ولنتاینه امروز، یادت نبود؟ بابا فدات شم من یادم بود. کادوتم تو صندوق عقبه، میخواستم سورپرایزت کنم. وای حمید مرسی، عاشقتم. فدات شم من عزیزم، من حواسم به همه چی هست. ببخشید شما ساکن همین ساختمون هستین؟ بله خونمون اینجاست، بفرمایید. آقای زاره میشناسین اینجا بشینن؟ زاره خودم هستم، در خدمتتونم. کارت شناسایی لطفا. بفرمایید.
و آقای زاره خدمت شما این دوتا بسته رو خانم الهه موسوی براتون فرستادن، گفتن که خیلی دوستتون دارن، ولنتاینتون هم مبارک باشه همسرتون. خدمت شما. آقا اشتباه میکنی. چی اشتباه میکنی؟ کارشناساییتون هم تطبیق داره. آشغال کسافت، من بعد 5 ماه باید بفهمم تو با یکی دیگه ای؟ گم شما بابا عزیزم نرو. سامی چند پول این گلو دادی؟ گلو که 100 تومن گرفتم، اونم که خالیه دیگه. خالیه این؟ بچه شدی با 100 تومن جمع کردم، الان باید 5 تومن پول کادو ولنتاین میدادی. داداشم میگه بشین جدید بود. این داستان تصادف آیسان با موتور. این خور مادرتون نمی‌کنید پایه ما رو نگاه کنی من دوست دارم نگاه کنی لطف کردی از زن تو من گاهیدم حاجی جون بابا نخنده چشم نام لا کیر تو دهن ترسیدم کون که من کیرم تو این زندگی. دوستان بریم اینو نگاه کن. ندیده بود که نه هیدی نگاه کن. وای وای چه نمیرم بالا آواز تحصیلشی چرا نمیری؟ خراب چرا نمیگی؟ پرسیدی؟ تو چرا اومدی تو؟ شما اومدین منم گفتم بیا. کدومشون فهمید؟ محسوس فهمید یا حبیب فهم؟ ها؟ کدومشون رو دوست داشتی؟ من پسر که ببشین اون مادری دست اینجوری میذاشت از اون خوشم میاد با اون آخری شو زینه شد ماست داره بیکی بلایندرزه لعنتی نکنم خنده میگیره خونه خودت ها نمیشه که پارش کنی بابا نه این دیگه حدست نمیاد بعدم خودمو خیلی کنترل کنم وای شقیقا فشار بده خودش کجاش گرفته شو واو زمان یک بس خیلی قول اینجا دارم میگم حال میگم قول اینجا که میگیری چه وای خانم وای وای شما هم کامنت ها بلنج که بیله زده بده من دیده بودی روی ایوه خندون دیگه خیابون خیلی خوب عالی بود بچه‌ها دوستان همیشه موفق و پیروز باشید تا یه ویدیو دیگه
بدرود نگهدار. بچه ها. راستی سابسکرایب نمیدونم لایک کامنت. بچه ها این ویدیو باید بیشتر از چند تا بزن تو لایک بخوره تا ویدیوی بعدی ها بسازیم. اگه 1000 تا بخوره 1000 تا لایک. نه من دارم میگم اگه 1000 تا لایک بخوره همه بدنمو واکسین اپیلاسیون اگه 10,000 تا لایک بخوره 1000 تا 1000 تا لایک بخوره اپیلاسیون میکنه کم پشت کمرش. ویدیوشم میذاریم. بچه‌ها خداحافظ.